سلام بینندگان گرامی، امروز چهارشنبه 4 نوامبر است و ساعت به وقت شهر پراگ 10. حالا فرصتی نشر سرخطی خبرها فرا رسید. من عبدالله اشرف هستم و در چند دقیقه دیگر آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان را که تا این لحظه دسترسی ما شد منظور شما می‌سازیم. در ایالات متحده آمریکا دیروز 3 نوامبر انتخابات پرزیدنتی برگزار شد. پرزیدنت جمهوری خواه دونالد ترامپ و رقیب دموکرات او جو بایدن در ایالات خیلی مهمی تامین کننده پیروزی نامزدها با هم در رقابت تنگاتنگ قرار دارند و پیش بینی می شود که دوام چند روز دیگر نتیجه های انتخابات نامعلوم باقی ماند. بایدن صبح 4 نوامبر گفت که او به پیروزی نزدیک می شود و از آوازدهندگان خواست که صبر کنند تا که نتیجه های رسمی و نهایی به دست بیاید. ترامپ بعد این دموکرات ها را در دزدی انتخابات گناهکار کرد و گفت که خود او انتظار پیروزی بزرگ است. بایدن امیدوار بود که در ایالات کلیدی مثل فلوریدا پیروز می شود، ولی نتیجه های پیشکی می گویند که این ایالت نصیبی ترامپ شد و در برخی دیگر ایالات هم پیشتاز است. نتیجه های آوازدهی در دیگر ایالات کلیدی هم باید حساب شود، ولی با سبب شماره زیادی آوازداده ها از راه پشت انتظار می رود که حساب و کتاب نهایی آوازها وقت بگیرد. بیننده ارجمند، ما نتیجه های انتخابات پرزیدنتی را در ایالات متحده آمریکا پیگیری داریم و در برنامه اخبار آزادی برایتان آخرین تحولات انتخابات را می رسانیم و همچنین در سامانه رادیو آزادی www.azadi.org شما می توانید در این باره خبر بگیرید. قرب رسمی سامانی پول ملی تاجیکستان در برابر دلار آمریکایی به شدت کاهش یافت. اگر روز 3 نوامبر در بانک‌های تاجیکستان $1 به 10 سامانی و 34 درم برابر بود، روز 4 نوامبر به 11 سامانی و 30 درم رسید. طی یک هفته اخیر بعضی از صاحبکاران شکایت داشتند که خریدن دلار از بانک‌های تاجیکستان تقریباً غیر امکان است و قرب دلار در بازار به اصطلاح سیاه خیلی گران شده است. بانک ملی تاجیکستان روز چهارشنبه کاهش قرب رسمی سامانی را در برابر دلار رسما شرح داد. نمایندگان بانک در اظهارات گفتند هدف این تصمیم کاهش دادن فشارهای قربی، تأثیر خوف‌های اسعاری جای داشته و از بین بردن فرقیت در بازار غیر بانکی است. در اظهارات به وضع نامعتدل اقتصاد جهانی و کاهش یافتن قرب پول ملی شریکان رشد تاجیکستان در برابر دلار نیز اشاره شده است. در هفته اخیر چندی از صاحبکاران شکایت کرده بودند که قرب دلار در بازار به اصطلاح سیاه از 11 سامانی گذشته است و خریدن دلار از بانک ها قریب غیر امکان است. بالاروی قرب دلار در تاجیکستان به نرخ و نوا کار تاجران و زندگی مردم چی تاثیر خواهد داشت؟ منتظر باشید. در برنامه اخبار آزادی در این باره برایتان با تفصیل صحبت خواهم کرد. بعد دانشجویان ازبک که در مکاتب عالی تاجیکستان تحصیل میکنند برای ورود به تاجیکستان و ادامه تحصیل طریق گذرگاه سری آسیای ولایت سرخنداریا اجازت داده شد. در این باره آژانسی آزیا پلوس در تکیه به پایگاه اوزنیوز خبر میدهد. گفته می شود در یک روز تا 50 نفر دانشجو از سرحد گذشته می توانند. ضمن گذشتن آنها باید نسخه شناسنامه، دفترچه دانشجو و نتیجه های عاری بودن از کرونا ویروس را طی 72 ساعت اخیر پیشنهاد کنند. ازبکستان با چندی از محدودیت ها سرحدش را از 1 اکتبر باز نموده. سرحدهای تاجیکستان حالا بستند. دانشجویان ازبک قبلا شکایت کرده بودند که به تاجیکستان آمدن نمی توانند و مؤسسه های تعلیمی تاجیکستان به آنها تحصیل فاصله‌ای هم پیشنهاد نکردند. مقامات استرالیا گفتند در رابطه با آنچه که نخست وزیر سباستیان کورتز حمله نفرت‌آور تروریستی در وین نامید 14 نفر را بازداشت کردند. پلیس از ساکنان تقاضا کرد که در خانه بمانند چون در حمله روز 2 نوامبر در 6 محله پایتخت استرالیا تیراندازی صورت گرفته است. در این حادثه ها 2 مرد و 2 زن کشته شده، 22 نفر مجروح گردیدند. پلیس گفت حمله‌گر احتمالی مردی 20 ساله‌ای دارای شهروندی استرالیا و مکدونیای شمالی نابود کرده شد. اسم شخصی گمانبر کشته شده کویتیم فیض‌اللهی است. او را ماه اپریل سال گذشته برای تلاش سفر به سوریه با هدف پیوستن به گروهی به نام دولت اسلامی و 22 ماه زندان محکوم کرده بودند. وزیر امور داخلی کارل نیهمر در نشست مطبوعاتی گفت این شخص برنامه رهایی از افراطگرایی نظام عدلیه را فریب کرد تا که مردم را گول انداخته بر وقتتر به آزادی برآید. نیهمر گفت که او را بر اساس قانون‌های جنایت‌های نورسان
ماهی دکبر پارسال پیش از مهلت آزاد کردند. سباستیان کورتز در یک پیام خود به مردم همه را به وحدت ملی دعوت و در کشور 3 روز ماتم اعلان کرد. در پیام تلویزیونیش نخست وزیر گفت که ما هیچگاه نمیگذاریم که این بدبینی ریشه دواند. او افزود ما باید آگاه باشیم که این نظامی میان مسیحیان و یا مسلمانان یا استرالیا با مهاجران نیست. با گفته نخست وزیر دشمنی ما تروریسم اسلامی نه تنها در فکر ایجاد مرگ و درد است بلکه میخواهد در جامعه رخنه ایجاد بکند. کورتز گفت که استرالیا دموکراتیا، حقوق بنیادی و راهی آزادی زندگیش را حمایت میکند. آذربایجان گفت که از زمان شروع درگیری‌های نو در قره‌باغ کوهی 91 شهروند ملکی مجروح شدند. در یک اظهارات دادستانی کل آذربایجان آمده است که از 27 سپتامبر به این سو در نتیجه شلیک اندازی‌های ارمنستان 91 ملکی کشته و 405 نفر مجروح شدند. تصدیق درستی این اظهارات توسط منابع مستقل امکان ندارد. درگیری‌های نو میان نیروهای ارمنستان و آذربایجان برای منطقه جدایی طلب قره‌باغ کوهی روز 27 سپتامبر شروع شد. هر دو جانب هم درباره وجود تلفات در میان ساکنان ملکی خبر دادند. قره‌باغ کوهی یک بخشی از آذربایجان اعتراف شده است ولی اکثر ساکنان ارمنی تبارش حکومت آذربایجان را اعتراف نمی‌کنند. بانک ملی ازبکستان از 2 نوامبر فروش سبیقه و یا خشت‌های طلایی را توسط بانک‌های تجارتی این کشور به راه ماند. این اقدام به خاطر توسعه امکانات‌های سرمایه‌گذاری و پسنداز کردن ساکنان کشور گرفته شده است. با آگاهی بانک فروش سبیقه‌های 5, 10, 20 و 50 گرمی از طلای تازه در تمام ولایت‌های ازبکستان راه اندازی گشته است. ارزش فروش و دوباره خریداری شدن سبیقه‌ها در اساس نرخ جهانی طلا و قیمت صورت می‌گیرد که بانک ملی ازبکستان همه روزه در سامانه خود نشر می‌نماید. سبیقه‌ها در قوطی مخصوص فروخته می‌شوند که در همدستی با شرکت ایتالیایی سرتیلاین ساخته شدند. همچنین برای بیرون بردن آنها از ازبکستان هم اجازت داده می شود. بیننده ارجمند، ما هر لحظه خبر حادثه‌های تاجیکستان و جهان را پیگیری می‌کنیم. در برنامه اخبار آزادی شما را با آخرین تحولات تاجیکستان و جهان آشنا می‌سازیم. برنامه اخبار آزادی ساعت 5 به وقت دوشنبه در کانال آزادی ویدیو در شبکه اجتماعی یوتیوب و هم سامانه رادیو آزادی www.azadi.org مستقیما نشر می‌شود و ثبتش را هم می‌توانید آنجا ببینید. تا کمتر از 3 ساعت دیگر ما را در پخش زنده در صفحه رادیو آزادی در یوتیوب، صفحه‌های رادیو آزادی در فیسبوک ادنکلاسنیکی همراهی کنید.